مبارک ای برادر عید قربان، خدا رزق تو را سازد فراوان. همه روزو حیاتت عید باشد، همیشه شاد باشی بین یاران. در این روز فرخنده از درگاه خداوند متعال برایتان خانه آبادی، سربلندی، خوشحالی زندگی را تمنا دارم که این عید سعید به خاندان هر یکی شمایان فیض و برکت، بخت و اقبال بلند را ارزانی دارد. صد مهر و وفا میان یاران باشد، صد مهر و وفا میان یاران باشد، دوستان مرا خدا نگهبان باشد. عید سعید به هر یک شمایان مبارک باشد عزیزان. عید قربان آمد و در مکه حجی اکبر است. دوستان را تبریک نمودن این سنتی پیغمبر است. شما و اهل پیوندانتان را با فرارسی عید سعید قربان صمیمانه تبریک و مبارکباد نموده از درگاه خداوند یکتا مغفرت گناهان، هدایت و استواری را در دین، سعادتمندی دنیا و آخرت را تمنا می نمویم. بگذار خداوند بزرگ از برکات این لحظه های مبارک همه ما را برخوردار می گرداند. آن خداوندی که در دل نور ایمان آفرید، در شب تاریک بنگر چون ماه تابان آفرید. تیر را به حلق اسماعیل نهاد، بعد از آن بر مؤمنانش عید قربان آفرید.